گرامی رو خانم گرایلی برای شما خواهم. بعد از وفات تربت ما در زمین مجوی، در سینه های مردم عارف مزار ماست. سلام عرض میکنم خدمت همه شما مردم عزیز و گرامی، هنرمندان بزرگ محترم و اساتیدی که اینجا حضور دارن. تسلیت عرض میکنم از دست دادن، همونطور که جناب سجادی عزیز هم فرمودن، پهلوان آواز ایران استاد اکبر گلپایگانی رو تسلیت عرض میکنم به خانواده محترمشون و همچنین به مردم عزیز ایران. یک قطعه ای رو تقدیم حضورتون میکنم از آثار خودم که تقدیم حضور شما مردم عزیز میکنم و روح بزرگ و مهربان استاد گلپایگانی. تنها میمانم، میدانم میآیی، با تو آرامم، بی ترس از تنهایی. تنها میمانم، عاشق‌تر، زخمی‌تر، آرام چون آتش در زیر خاکستر. برگرد و بیا دلتنگ دیدارم، بغض شب تارم، من هرچه دارم از تو دارم. برگرد و بیا آشفته مگذارم، دوری و بی تو بی قرارم. توی دنیای من، آرامش شبهای من، دلم شکست خدای من، تو باورم کن، باورم کن. آشفتم زخم از برادر دیدم، آشفته چون از ناکسان رنجیدم، از ناکسان رنجیدم. برگرد و بیا دلتنگ دیدارم، بغض شب تارم، من هرچه دارم از تو دارم. برگرد و بیا آشفته مگذارم، دوری و بی تو بی قرارم. توی دنیای من، آرامش شبهای من، دلم شکست خدای من، تو باورم کن، باورم کن. خیلی متشکرم. باید هم آیین بدرقه مرد حنجره طلایی
موسیقی ایران این گونه باشکوه برگزار بشه. قربون قدمتون برم. من این همه احساس شما رو ارج میگذارم. میدونم در اینجا شخصیت‌های مختلفی هست